با درود خدمت شما عزیز دلم. عزیزم در خدمت هستم با یک انرژی خوانی دیگه از سری انرژی خوانی های فال رقیب. موضوع این لحظه انرژی خوانی ما رابطه او و رقیب هستش. این رابطه با رقیب دنبریده بالاخره به کجا میخواد بکشه و چه اتفاقاتی در راه هستش. بله، ببینیم که این رقیب دوباره چی کار کرده، طرف احساسی چی کار کرده. اصلا بیایم نگاه کنیم ببینیم که از نگاه رقیب رابطه شما و طرف احساسی به چه شکل هستش. خوبه؟ بله، نگاه کنیم ببینیم که از نگاه رقیب رابطه شما و طرف احساسی به چه شکلی هستش. با نام و یاد خداوند و یاری کائنات انرژی خوانیمون رو آغاز میکنیم. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو همکنون و در همین لحظه بر شما عزیز دلم آشکار کنه. کارت معجزه هم که افتاد پایین. بله میگه که رقیب با طرف احساسی خیلی سر شما دعوا میکنه و احساس میکنه که طرف احساسی شما رو خیلی بیشتر دوست داره، توجهش به شما بیشتر هستش و حتی یه موقع ها توی اختلافاتشون توجیه میکنه کارهای شما رو و رفتار شما رو و یا اینکه میگه که من اشتباه کردم. وقتی عصبانی میشه از شما تعریف و تمجید میکنه. حالا این رقیب چه شما رو دیده چه شما رو ندیده، این رقیبی که میدونه شما هستید وقتی با طرف احساسی حالا اختلافش میشه در مورد شما که صحبت میکنه، دیدگاهش رو که میگه، طرف احساسی از شما در برابر او محافظت میکنه و اجازه نمیده بهش که بخواد در مورد شما رقیب چیزی بگه. بله، و احساس میکنه که اون اختلاف هایی که با طرف احساسی داره به خاطر شخص شما هستش. نگاه رقیب به این شکل هستش و احساس میکنه که تمام نقاط سیاه و مبهم زندگیش، تمام اختلافات و مشکلاتش به خاطر وجود شماست. چرا؟ چون طرف احساسی شما رو بیشتر دوست داره. دیدگاه رقیب نسبت به شما این هست که طرف احساسی شما رو دوست داره. حالا حتی اگر شما با طرف احساسی اختلافاتی دارید، حتی اگر جدا هستید، حتی اگر خدای نکرده جدا شدید یا سردی بین شما هست، هر چی که هستش، فکر میکنید که طرف احساسی به خاطر شخص شما هست که با او نمیسازه، یا حالا اگر یه خورده با هم مشکل دارن، یا حالا هر چقدر که هستش. بله، و احساس میکنه که رابطه‌ای که طرف احساسی با شما داشته بسیار بسیار قوی‌تر و محکم‌تر هست نسبت به رابطه‌ای که طرف احساسی با او داره. یعنی که به این مسئله هم رقیب فکر میکنه. مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه این هستش که بله، میگه که اون بلا تصمیمی هایی که تو رابطه خودش و رابطه طرف احساسی هستش به خاطر وجود شما هستش. انقدر شما برای طرف احساسی از نگاه رقیب مهم هستید که طرف احساسی به خاطر شما او رو بین زمین و آسمون نگه داشته و جایگاه عاطفی خودش رو، اینکه توی رابطه کجا هست رو نمیتونه ببینه و بدون کجا هستش توی رابطه. بله، بنابراین چیزی که رقیب فکر میکنه نسبت به اه، رابطه شما و طرف احساسی، احساس میکنه که وجود شما خیلی تاثیرگذار هستش روی طرز فکر و روی نظریات و طرز زندگی و طرز رفتار طرف احساسی با او. بنابراین شما رو بسیار بسیار مهم میدونه، نقش شما رو توی رابطه خودش و طرف احساسی. بله، و حتی اینجا میگه که انگار که تعادل رابطهش با طرف احساسی به خاطر شخص شما به هم خورده از نگاه رقیب. امید که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو آشکار کنه. بله، مسئله دیگری که رقیب احساس میکنه، بله کارت رقیب رو هم داد در اینجا، داره به این مسئله فکر میکنه. احساس میکنه که خیلی انعطاف
طرف احساسی نسبت به شما خیلی یک انعطاف بسیار زیبا هست، ولی خیلی آروم آروم هستش، چیزی که حس میکنه و احساس میکنه که این شرایط هم باعث شده که اه، اون بین طرف احساسی و خودش در واقع یه خورده حالت آشوب و نگرانی ها و اینها به سمت خودش رو طرف احساسی، ولی طرف احساسی به سمت شما یک انعطاف و یک آرامش خیالی داره. احساس میکنه که طرف احساسی به خاطر وجود شما با او خیلی تند هستش. یه جاهایی که رقیب نمیخواد کوتاه بیاد فقط به خاطر شخص شما، به خاطر اینکه یک رقیبی برای خودش میبینه شما رو، اونجا کوتاه میاد و فکر میکنه که طرف احساسی برای شما محبت‌ها، لطف‌های بیشتری کرده، گذشت‌های بیشتری کرده یا بهتر و بیشتر سرویس داده. حتی اگر اینطور نباشه، در ذهنش این توهم وجود داره، خیلی هم اذیتش میکنه و پیش خودش فکر میکنه که طرف احساسی منتظر یک فرصت هست که به سمت شما حرکت کنه و شما انتظار او رو میکشی و یک به قول معروف صبر، یک صبوری هر دوی شما دارید تا یک لحظه موعودی که به وجود بیاد. بله و این مسئله حل بشه. حتی روی فرزنددار شدن هم رقیبی همچین فکری میکنه که هم شما هم طرف احساسی یه انعطافی به فرزند داشتن یا فرزنددار شدن نسبت به هم دیگه دارید. بله و مسئله که داره بهش اشاره میکنه، میگه رقیب از اینکه رنج میکشه، غم و اندوه داره و اشک چشم حتی یا ناراحتی هایی که اشک چشم ریختن، ناراحتی هایی که داره و اون خیالی که خیال هایی که براش شکسته شده، ناامیدی هایی که براش وجود داره، جدایی هایی یا حالا حتی اون خیانتی که احساس میکنه که نسبت به او توی رابطه وجود داره، تمام اینها میگه به خاطر شخص شما هستش. همه اینها رو میگه طرف احساسی، یعنی انقدر شما رو دوست داره که به خاطر شما انقدر به او رنج داده و با اون این کارا رو کرده. بله و مسئله دیگری که فکر میکنه، چیزایی دیگه که فکر میکنه که تمام این ذهنش که به هم ریخته همه به خاطر وجود شما هستش و فکر میکنه که طرف احساسی به خاطر شما حاضر فداکاری های زیادی بکنه، ولی به خاطر او نه. و اینکه کمک کردن، میگه اگر توی شرایط سخت باشین، من باشم اونم باشه، طرف احساسی میره سمت اون، یعنی سمت شما. فکرش اینطوری هستش، یعنی توی ذهنش اینطوری ترسیم کرده. بله و میگه خیلی من منتظر هستم که این شرایط تموم بشه، این فکر خیلی ذهنم رو درگیر کرده و خیلی رنج میده به من. بله شانس و فرصت و هیجان، اتفاقهای خوب و قدم اول، خبرهای زیبا، احساس میکنه که هر آنچه که زیبا هست برای شما هست، هر چی که بد هست برای خودش هست. حالا اصلا فرض رو بذاریم که اصلا طرف احساسی شما رو رها کرده رفته، ولی با این حال اون باورش نمیشه. یه صدای تلفن بیاد فکر میکنه شما بهش زنگ زدی، یه مسیج طرف احساسی بده فکر میکنه داره جواب مسیج شما رو میده. اگر تلفنش رو تو دستش بگیره فکر میکنه که طرف احساسی تلفنش رو تو دستش بگیره، رقیب فکر میکنه که طرف احساسی داره با شما یه ارتباطی میگیره. بنابراین چیزایی که داره نشون میده و داره بهش اشاره میکنه برای رقیب خیلی دردناک هستش، اینکه بخواد حالا باور کنه یا بخواد
قبول کنه وجود شما رو و خیلی براش رنج آوره. ولی جشن گرفتن و شاد بودن و اینکه نشه به معنای حالا شادمانی هستش در زبان ترکی استانبولی، اویون بله هماهنگ بودن و با دوستان بودن یا وقت خوب گذروندن. فکر میکنه تمام لحظات خوبش طرف احساسی دوست داره در کنار شما باشه. اصلا طرف احساسی یه لحظه که تو فکرم که میره، رقیب فکر میکنه اون داره به شما فکر میکنه و اینو خیلی رنجش میده و خبرهای زیبا، موفقیت‌هاش، فکر میکنه که طرف احساسی اگر موفقیت‌های خوبی رو داشته باشه ترجیح میده که کنار شما باشه تا کنار او. مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه، یک رابطه اکتیو میبینه حتی اگر در انتظار بگذره. خیلی جالب هستش دیدگاهش، جوری هست شاید شما یه موقع خودت اصلا این فکرها رو میکنی. ببینید نمیتونیم بگیم که این همه اینا برای من پیش میاد پس رقیب منم. نمیتونید اینطور فکر کنید، به خاطر اینکه شما رقیب اون هستی، او هم رقیب شما هست. بنابراین چیزایی که شما میتونی فکر کنی او هم ممکنه فکر بکنه، به همین سادگی. متوجه شدین چی شد؟ خیلی ساده هستش. شما رقیب او هستی، او هم رقیب شما هستش، چون هر دوتون رقابت دارید سر یک فرد. بنابراین چیزایی که از ذهن شما میگذره خیلی طبیعیه که او هم همینطور فکر کنه. بله و اینکه فکر میکنه منتظر یه فرصتی هستید که خواسته ها، آرزوها، آمالتون به حقیقت بپیونده و همینطور هم خواهد شد از نگاه او. میگه بالاخره این میره، بالاخره میره پیش اون، بالاخره طرف احساسی میره پیش اون. اینطور فکر میکنه، یعنی اینو بارها و بارها گفته، حتی به طرف احساسی هم گفته تو بالاخره میری پیش همون و از این حرفا. و میگه که از تغییر پیدا نکردن فرار کردن. خیلی جالب هستش. میگه که تو حاضری بری با اون وارد رابطه بشی، بهش میگه، ولی خودتو تغییر ندی، درست نشی. به طرف احساسی میگه. خیلی جالبه. از نگاه رقیب درست شدن طرف احساسی یعنی اینکه شما رو اگر ترک کنه یا حالا به شما فکر نکنه یا رابطه‌اش رو با شما پایان نخواد بده، یعنی درست نشده. و bir kişiye bağlı kalmak یعنی وابسته بودن به یک فرد. از نگاه رقیب طرف احساسی وابسته به شما هستش، شما براش یک جایگاه خاصی دارید از توی ذهن طرف احساسی و رقیب اینطور در مورد شما فکر میکنه. امید که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو آشکار کنه. امید. بله و این کارت بله به طرف احساسی میگه که خب تو کوتاهی هایی، تنبلی هایی کردی در حق من، کوتاهی هایی برای من کردی و اینکه به من دروغ گفتی. میگه به طرف احساسی و بله دو دوزه بازی کردی، دو رو بازی در آوردی و تو اصلا بی اختیار هستی، تو اختیارت دست اون هستش، یعنی دست شما. نگاهش این هستش و نمیتونی یک رابطه خوب رو داشته باشی، کمبود داری از نظر آرامش، نمیتونی آرامش به من بدی، آرامش منم گرفتی، سلب کردی و این مسائل. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو هم اکنون در همین لحظه آشکار کن. ببینیم این دک چی میخواد بگه. فکر میکنه که جام احساسش رو طرف احساسی به شما داده و سورپرایز های بسیار زیبا، هدایا برای شما میخره. شش کاپ هستش، کارت سورپرایز و هدایا هست و 2 جام. فکر میکنه که
شما یک رقیب برای او هستید، در مورد شما فکری که داره. و اینکه خورشید بله فکر میکنه که یه روزی تمام مسائل مثل روز روشن خواهد شد و احساس میکنه که طرف احساسی رفتارش با شما صمیمیتر و گرمتر هست. فکر میکنه شما اگر بخوایم بگیم یک حالا کشمکش هست، شما برنده این بازی هستید. از نگاه او حرکت کردن، فکر میکنه طرف احساسی پیش شما میاد و میره به سمت شما حرکت میکنه و میگه که به طرف احساسی گفته که شما جادو میکنید براش که انقدر طرف احساسی حمایت شما رو میکنه و طرفدار شما هستش. ببینید اصلا شما رو دیده باشه ندیده باشه هیچ فرقی نمیکنه. اینجا رقیبی که هستش احساسش این هستش که یک رقیبی داره، طرف احساسی با فرد دیگری به جز او هست و این احساس ها رو طرف احساسی نسبت به او نسبت به شما داره و نسبت به خودش احساس خوبی نداره. مسئله دیگری که هستش میگه که آره اونم خودخواه هستش، لنگه خودته دیگه. چیزی که بهش میگه اون دست و پای تو رو بسته، بلده با سیاستش این کارو کرده و من که میدونم تو باهاش ازدواج کردی، حالا شاید هم میگه اصلا بچه داری، یا حالا اگر قبل او وارد رابطه شدید حالا آره جادوت کرد تو رفتی گرفتیش و از این حرفا، یا حالا اگر شما بعد از او وارد رابطه شدی که جمله ها فقط فرق میکنه، اما نفس عمل نوع دیدگاهش هیچ تغییری توش به وجود نمیاد و اینکه اون همش ناز میکنه و همش قهر و اون همش با تو بده ولی تو قدر منو نمیدونی و همش دنبال اون هستی و 8 چوب دست رو داره بهش اشاره میکنه. خبرهایی که احساس میکنه که طرف احساسی با شما در ارتباط هست، حالا به صورت مسیج، به صورت تلفنی هست، به صورت دیدار هست، احساس میکنه که این رابطه برقرار هستش. دوست دارم عزیز دلم چون تا این لحظه لایک سابسکرایب نکن، لطفا لایک کن سابسکرایب کن، هرچند خودت حمایت کن. در نور باشی و شب و روز بر شما عزیز دلم به خیر و خوشی باشه. آمین.